درود عزیزان، به ویدیو 136 شربت زغال‌لخت خوش اومدین. در این قسمت تکلیف چند تا رابطه مشخص میشه و یه رسوایی خیلی بزرگی برای الیف داریم. پس کانال رو سابسکرایب کن و همراه من باش تا اتفاقات رو با هم مرور کنیم. وقتی فاتح وارد میشه، باشاک بهش میگه این آصف داداشم و با داداش تو اونجای مشکل داشتم، به خاطر همین آوردمش اینجا. ولی فاتح حرفشو نمیپذیره و میگه تو انقدر دروغ گفتی شبیه دروغ شدی. باشاک میخواد یه سیلی به فاتح بزنه که فاتح دستشو میگیره و با همدیگه بحثشون بالا میره. باشاک میگه دیگه تمومه. من دیگه به اون خونه بر نمیگردم. گم شو از اینجا، برو بیرون. بعد از اینکه فاتح با عصبانیت میزو میپاشه به هم و میره بیرون، باشاک به برادرش میگه دیگه اینطوری نمیشه که ادامه بدیم. باید به داداش تنجای بگم که اومدی. چیمن و امیرم دوباره سر اتفاقات دیشب با همدیگه بحثشون میشه و چیمن تصمیم میگیره که بره انتقام این بحث رو از سالکین بگیره. ولی سالکین با خونسردی جوابشو میده. فتحی هم میاد به نیلای خبر میده که دیشب الیف مرد آورده بوده خونه. الهامی میخواد بحث رو به دیشب بکشونه با نورسما و اصیل و نورسما رو متهم کنه. ولی نورسما بهش میگه اون مرد منو از توی آتیش نجات داد. در صورتی که تو منو ول کردی اونجا و رفتی. از جون کسی که منو نجات داده تو چی میخوای؟ سر صبحونه هم الیف گیر میده به همه و اینکه چرا الهامی به اصیل مشت زده. حتما اونم فهمیده که اصیل و نورسما همدیگر رو دوست داشتن. نورسما بهش میگه تو دکمه خاموش نداری؟ نیلای میگه دکمه خاموشش پیش منه و جریانی که فتحی براش تعریف کرده بوده که الیف مرد آورده تو خونه رو تعریف میکنه و میگه هر گوشه این خونه دوربینه. سالکیم خانم بیاین تحویل بگیرین. دختری که انقدر ازش تعریف میکردین اینه. سالکیم شوکه میشه و الیف میگه اون دوست بچگی مدوان یادت نیست؟ سالکیم هم شروع میکنه به ماسمالی کردن قضیه که آره دوست قدیمیش بوده و به من گفته بوده. عبدالله خان میگه بهتره که دوستش رو توی روز بیاره خونه نه شب. چیمن که از این وضعیت خوشحال شده بوده به سالکین میگه به هممون یه انگی زدین ولی خودتون مشخصه که چی هستین. سالکین بازم به روی خودش نمیاره و میگه دختر من خیلی پاکه. ولی بعد از صبحونه میره توی اتاق الیف و یه چک میخوابونه توی صورتش. بهش میگه من به خاطر تو دروغ گفتم. خدا تو رو بکشه. تو میخوای مثل خالت بشی؟ تو حتی نمیتونی یه انگوش کوچیکه ای من بشی. میخوای خودتو مثل زالو به آدما بچسبونی و خونشون رو بمکی. آخه کی با تو دوست میشه؟ رفتی همه جا تو عمل کردی، هیچ کس هم نمیاد بگیرتت. ولی من برات شوهر پیدا میکنم. فاتح هم توی شرکت وقتی عموش رو میبینه میشینه باهاش به درد دل کردن و واقعیت ازدواجش با باشاک رو بهش میگه. عمرم نصیحتش میکنه که تو بقیه رو ول کن. به کارت بچسب. ببین امیر از وقتی که اومده توی شرکت داره کار میکنه. تو هم همینطوری باش. مشکلاتت با زنت رو هم حل کن. سالکین برای اینکه به روی کسی نیاره که چه مشکلاتی با الیف داشته و بتونه دل نیلای رو به دست بیاره بهش میگه من از یه حاج آقایی وقت گرفتم امروز با هم دیگه بریم دعا بگیریم برای بچت و یه پرستو هم بگیریم بذاریم تو دهن بچت که زبونش باز شه. بعدم با هم دیگه میرن پیش اون حاج آقا و دعا میگیرن. الیف که رابطه خوبی با مادرش نداره الان میخواد یکم به چیمن نزدیک شه. ولی از چیمن میفهمه که دوستش توی یکی از فضاهای مجازی با یکی آشنا شده و حالا هم داره ازدواج میکنه. پیش خودش به این فکر میفته که اونم همون اپلیکیشن رو بریزه و شوهر پیدا کنه. اولوی داره سعی میکنه پسرش رو نصیحت کنه که قدردان زحمتی که اسیر عابدین براشون کشیدن باشه. عبدالله خان از برادرش میخواد برای یکی از پروژه هاشون به آلمان بره. آذرخش به تنجای زنگ میزنه که بابت اتفاقات دیشب عذرخواهی کنه. ولی تنجای میگه به قسمت‌های خوبش فکر کنیم. میخواستم تو و اصیل رو فردا شب به یک شام دعوت کنم. باشا که حالا از همه جا درمونده شده یه بچه‌ای رو با مادرش توی پارک میبینه و به جیما زنگ میزنه و بهش میگه من روزای سختی رو میگذروندم. خواستم صداتو بشنوم و دلتنگت شدم. حالا دیگه گوکان برگشته به شرکت و وقتی امیر اونو توی راهروی شرکت میبینه باهاش درگیر میشه و گوکانم یه مش میزنه تو چونه امیر. همه دورشون جمع میشن و فاتح به امیر میگه گوکان یکی از رئیسات احترام بذار. با پارتی بازی مدیر شدنم تا یه جایی حدت رو بدون.
عبدالله خان پسرش رو میکشه میبره توی اتاق که باهاش راجب چیزایی که از عمر شنیده بوده راجب جدایی فاتح و باشاک صحبت کنه. اصیل یه پیام میده به نورسما که با تمام قلبم دوستت دارم. دوست دارم که تو خوب باشی. مهم نیست که در کنار کی هستی. ولی میبینم که خوب نیستی. هر وقت خواستی من هستم. الیف بالاخره تونسته با یه پسری قرار بذاره و پسره بهش میگه لپتاپم توی خونمه که طبقه بالای همین کافه است. بیا با همدیگه بریم اونجا قهوه‌هامون رو بخوریم و منم به کارم برسم. وقتی میرن طبقه بالا، الیف سعی میکنه همه جا رو جمع جور کنه و خانم خونه بشه. پسرم از این فرصت سوء استفاده میکنه و شروع میکنن به معاشقه کردن. گوکان وقتی میبینه با تماس تلفنی نمیتونه دل چیمن رو به دست بیاره، اونجا یکم با همدیگه بگو مگوشون میشه و چیمن میگه از اینجا برو دیگه هم سر راه من سبز نشو. ولی همون موقع از بخت بعد امیر که حالا یه دسته گل خریده بوده که کدورت دیشب از دل زنش در بیاره وارد دانشگاه میشه و با این صحنه مواجه میشه و با گوکان درگیری فیزیکی پیدا میکنن. اگر ویدیو رو تا اینجا دوست داشتی حتما لایکش کن. ورود گوکان به سریال نمیتونه بی دلیل باشه. من احتمال میدم که جدایی امیر و چیمن میخواد رقم بخوره و حالا ممکنه که این توی فصل 5 اتفاق بیفته. به نظر شما چیمن به گوکان بیشتر میاد یا به امیر؟ دوست دارم نظرتون رو بدونم، پس حتما توی کامنت ها برام بنویسین. حالا الیف اولین رابطه زندگیش رو برقرار کرده. انتظار داره که این پسر بره به خانواده‌اش بگه که من میخوام با این دختر ازدواج کنم. ولی وقتی میبینه پسره داره همه چیز رو انکار میکنه و میگه چه ازدواجی تو دیوونه شدی و میخواد برای الیف تاکسی بگیره و بیرونش کنه، دنیا رو سرش خراب میشه و با حال بد میاد توی خونه و برمیگرده خونه. بعد از دعوایی که امیر توی دانشگاه رو انداخته، چیمن رو به دفتر دانشگاه خواستن و بهش میگن در مورد این اتفاق باید شورای انضباطی تصمیم بگیره. الیف با حال بد میاد خونه و سالکین فکر میکنه که مشروب خورده که انقدر حالش بده. چیمن و امیرم پشت بندش با دعوا وارد میشن و سالکین امیر رو میکشه کنار که راجب الیف باهاش صحبت کنه و بگه ما باید اینو شوهر بدیم و من دیگه نمیتونم از پسش بر بیام. ولی امیر داغونتر از این حرفاست که بخواد به این مسئله رسیدگی کنه. باشاک جریان اتفاقی که رخ داده و برگشت برادرش رو برای تونجا تعریف میکنه و تونجا میگه بگو بیاد خونه دستمو ببوسه و پیش خودمون باشه. سفتاب داره برای شام تهیه میبینه که الهوی و آسوده رو یه جا با همدیگه دعوت کنه. یکی از همسایه‌هاش میاد یه بسته بهش میده که به صورت امانت نگه داره. قبل از شام خانواده عبدالله خان دور هم جمع شدن. فاتح به همه میگه که من و باشاک میخوایم از همدیگه جدا بشیم. عبدالله خان و سالکیم از این قضیه خیلی راضی هستن و سالکیم میگه تو اون دختر رو طلاق بده، من فردا خودم برات یه دختر پیدا میکنم که باهاش ازدواج کنی. اینجا به چیمن بر میخوره و میگه یعنی من و امیرم اگه از هم طلاق بگیریم فرداش میریم براش زن میگیریم؟ سالکیم میگه ما که از این شانسا نداریم. سر شام هم همه متوجه میشن که اون مشتری پروپیمونی که برای الهام اینا اومده بوده از طرف سالکیم بوده. نورسما خیلی ناراحت میشه ولی الهامی بهش میگه چیزی نگو. عابدین رفته جلوی در خونه سفتابینا و ماشین الهوی رو اونجا دیده و به اصیل زنگ زده و میگه من الان میرم بالا و رسواشون میکنم. الیف هرچی به پسر زنگ میزنه میبینه که بلاکش کرده. با ناراحتی شیشه آبشو برمیداره بیاد پایین که توی راهرو فاتح رو میبینه و فاتح بهش میگه چرا گریه کردی؟ ما با هم برخوردای خوبی نداشتیم ولی دیگه نمیتونم گریه یه زن رو ببینم. اگه مشکلی داشتی با اهل خونه میتونی صحبت کنی. آبجیم هست، نیلای هست. نیلای هم وقتی میاد میبینه اینا داشتن با هم صحبت میکردن به فاتح میگه به این دیوونه رو نده وگرنه سوارت میشه. سفتاب بعد از شام موزیک میذاره و دست آسودرم میگیره میاره وسط. همون موقع زنگ در زده میشه و پلیسا میریزن داخل و اون بسته رو پیدا میکنن. در واقع اون بسته مواد مخدر بوده. عابدین داره با اصیل صحبت میکنه که میبینه همشون رو دونه دونه دستگیر کردن و دارن میارن. عمر وقتی که میبینه آذرخش اصلا بهش زنگ نزده و توجه نکرده به فاتح زنگ میزنه و یکم با هم درد دل میکنن و فاتح میگه اصلا حالم خوب نیست. من فهمیدم که اون پسر داداشش بوده از روی عکساشون ولی رویی ندارم که برم عذرخواهی کنم. اصیل و عابدین میان تو بازداشتگاه و آسوده اینا رو با خودشون میبرن و میگن سفتابم تبرئه شده.
ولی اونجا یه سری اتفاقات عاشقانه داره بین سفتاب و عابدین رقم میخوره. صبح فردا برادر باشاک که از بچگی میونه خوبی با تنجایی نداشته، به خاطر خواهرش و وضعیتی که خودش توش گرفتار شده و بی پوله به خونه تنجایی میاد. فتحی یه پرستو خریده و شستتش. سالکی من پرستو رو میگیره و میکنه تو دهن بچه که زبونش باز بشه. آذرخش و اصیل به دعوت شام تنجایی رفتن و عمر بعد از برگشتش با فاتح یه جا قرار گذاشتن و دارن یه مشروبی میخورن و درد دل میکنن و آواز میخونن. بچه این نیلای تب کرده و عبدالله خان هم میگه ویروس آنفولانزای مرغی اومده. نیلای هم سالکیمو نکوهش میکنه که تو میخواستی بچه من رو بکشی و با هم دیگه بچه رو میبرن بیمارستان. فاتح تو همون حالت مستی یه پیام دلجویی برای باشاک میفرسته. عمر آخر شب میاد به خونه آذرخش و از سویلای متوجه میشه که آذرخش با تنجای قرار شام داشتن. میشینه منتظرش تا برگرده. فاتح حالا مست و پاتیل برگشته خونه و میفته روی تخت. باشاک بعد از اون پیام تصمیم گرفته بوده که برگرده پیش فاتح و وارد اتاق میشه و با هم دیگه آشتی میکنن. عمر از پنجره میبینه که تنجای آذرخش رو به خونه رسونده و با هم دیگه خداحافظی گرم و روبوسی کردن. وقتی آذرخش وارد میشه، عمر مؤاخذش میکنه که من این مدت همش چشمم به لبهای تو بوده که بخنده، ولی تو به اندازه‌ای که با این مرد میگی میخندی با من نمیخندی. آذرخش یکم ناراحت میشه و میگه شاید ناراحتیم به خاطر تو باشه عمر، شاید تو خنده رو از من دزدیده باشی. عمر میگه پس چرا مدام به من میگی که به زمان بسپاریم و منو معطل میکنی؟ منتظر چی هستی؟ دیگه چیزی به اسم زمان وجود نداره. همین الان باید یه تصمیمی بگیری چون دیگه وقتی که من برات در نظر گرفته بودم تموم شده. خب مرسی که تا اینجا ویدیو با من بودین. اون سکانسی که باشاک رفت پیش فاتح، من واقعا فکر کردم که فاتح توی اوهام خودش داره رویا میبینه و با اون سکانس قبلی که با الیف یه مقداری برخورد خیلی گرمی داشت گفتم حالا الیف هم اومده جوگیر شده و رفته تو اتاق فاتح، ولی خب دیدیم که خیلی جمع و جور شد داستان و خود باشاک بود که برگشت. در مورد رابطه آذرخش و عمر، به نظر من عمر هم مقصره هم مقصر نیست. مقصر نیست به خاطر اینکه آذرخش بهش گفته بود به هم وقت بده، زمان بده، ولی اینجا آذرخش هیچ تعهدی بهش نداره. نمیتونه بهش بگی که چرا رفتی با فلانی خندیدی و از خونه رفتی بیرون. و این که به نظر من عمر نمیتونه بره خوشگذرونیاشو بکنه وقتی به بنبست میخوره حالا بخواد بیاد با آذرخش باشه. آذرخش هم یه مقدار مقصر به خاطر اینکه نمیاد حرفشو رک و پوزکنده به عمر بزنه و بگه آقا من اصلا تو رو نمیخوام. و خودش هم توی یه دودلی به سر میبره، توی یه بلا تکلیفی هستش. دوست دارم نظر شما رو در مورد این رابطه بدونم. پس حتما تو کامنت ها برام بنویسین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.